اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. توفیقی دوباره دست داد که خدمت سروران محترم برسیم. موضوع بحث ما که سلوک اجتماعی بود نیازمند به بعضی از مقدمات بود. برخی از مقدمات رو در یکی دو جلسه عرض کردیم، کمی فاصله چون شد یک کمی مباحث رو دوباره عود میدیم و بعد انشاءالله ادامه مباحث رو عرض خواهیم کرد. ما در بحث سلوک ابتداً باید معنویت دینی، معنویت و سلوک دینی رو یه اشاره‌ای می‌کردیم. به سرعت این معنا رو متذکر شدیم. انشاءالله خودش یه بحث مفصلی است، در جای خودش باید بهش پرداخت. الان هم وقت این نیست که بهش مفصل بپردازیم، فقط به طور خلاصه عرض کردیم. اساساً فطرت توحیدی داریم. این فطرت توحیدی ما رو به سمت خدا میبره، یه سرمایه بزرگی رو در ما از این جهت گذاشته و مهمترین مسئله‌ای هم که دین درش مطرحه، بزرگترین اندیشه‌ای که در دین مطرحه مسئله خدا و توحیده. لذا این سرمایه‌ای که ما داریم و اون تأکیدی که دین داره باید به سمتش خیز برداشت. مسئله خیز برداشتن به سمت حضرت حق رو در ادبیات دینی به عنوان لقاء الهی، ملاقات پروردگار، بحث تقرب و امثال اینها مطرح می‌کنه، یعنی تقرب الی الله و مقربین. توضیح دادم دیگه، اینا چون گفتیم هیچ نمیخوام باز برگردیم مفصل، فقط یه اشاره وار گفته بشه که فضا روشن. اندیشه تقرب مطرح میشه و لقاء الهی. خب اندیشه تقرب و لقاء الهی با چی صورت میگیره؟ مسئله سلوک. این جلسه اول ما. جلسه دوم گفت خب این سلوک چیه؟ شروع کردیم اندکی در باب سلوک دینی، سلوک درست توضیحی دادیم در جلسه قبل. یکی دو تعریف رو عرض کردیم. عمدتاً در این تعاریف قصد ما اینه یک حال و هوایی از فضای سلوک برای ما معنادار باشه. یک تعریفی که کردیم از سلوک این بود که اساساً سلوک در حقیقت حذف قیود و تعشقات و تعلقات برای رسیدن به خدا به اون مطلق. این تعبیر رو در اون جلسه توضیح داد و واقعش هم ما گرفتاری اصلیمون همین تعشقات ماست، تعلقات ماست که ما رو از خدا دور میکنه و گناهان ما هم که این تعلقات رو افزون میکنه، فراوان، و این گرفتاری ماست. و سلوک اصلا میخواد اینها رو برداره و راه رو باز کنه که انسان بتونه به خداش نزدیک بشه. این یک تعریف بود، توضیح دادم دیگه، باز برنامه. تعریف دومی هم صورت گرفت که عرض کردیم کسی که سلوک میکنه حقیقتا یک نوع تعالی و ارتقاست از سطح ظاهر به سمت باطن بر حسب معاملات قلبی. اینها رو توضیح هم دادم. یعنی مسئله قلب خیلی مطرحه در بحثا و اصلا بهتون بگم انسان بدون قلب اصلا معنا نداره کارهاش. حتی ما گمان میکنیم بعضی موقع مثلا کارهایی رو داریم انجام میدیم مثلا، ولی همه اینها همش اول تو قلب رقم میخوره و بلکه همه اینها هم سرریز میشه دوباره تو قلب. یعنی هر کاری هم که میکنیم آخرش هم تو قلب ما میشه، چه خوب چه بد، چه نیت بد بکنیم چه نیت بد نکنیم، چه عمل بد انجام بدیم چه عمل خوب انجام، فرقی در این زمینه همش میاد تو دل با سرریز. اساس این بحث معاملات قلبی است. من فقط یه پرانتز رو باز میکنم، انشالله در جای خودش باید باز مفصل رسید بررسی کرد. واقعا ما اینا رو تو ادبیات قرآنی فراوان داریم ولی باید بهش بیشتر پرداخت. ادبیات قلب در فرهنگ قرآنی تقریباً اساس
اندیشه در باب انسان و حرکت انسان به سمت خداست و معمولا همه چیز رو خداوند سبحان با این ادبیات قلب یا صدر یا فؤاد و مشابه این که همش به قلب اشاره داره به او توجه میده و او رو پایه قرار میده. خیلی باید، حالا سرورانی هستن میتونن مطالعاتی تو این زمینه داشته باشن، به بحث قلب خیلی توجه کنید. ما خیلی از امور رو میتونیم در سطح ظاهر ببندیم، ولی در فرهنگ قرآنی همه چیز در باطن ما بسته میشه و قلب ما. معاملات قلبی که انجام میدیم و معاملات باطنی که مایه ارتقای ما باید بشه به سمت خدا تا بشه سلوک دینی. انشالله شاید باز بعدها رسیدیم یه بحث سلوک عام داریم، چه کافر چه مؤمن همه دارن سلوک میکنن، سلوک غلط یا سلوک درست. انشالله میگیم فرهنگ قرآنیه، بنده نمیخوام بگم، این قرآن این شکلی توضیح میده که اون هم واقعا جای تأمل، جای توجه و خیلی از اسرار رو با همون میشه فهمید در فرهنگ قرآنی است. این هم در جای خودش بهش میپرد. پس تعریف دوم چیه؟ ارتقا از سطح ظاهر به سمت باطن بر حسب معاملات قلبی. قلب اساس کار قرار میگیره در این که انسان از سطح به سمت عمق بره. ما از همین ظاهری که هست خودمون رو آهسته آهسته به سمت حضرت عقل میکنیم. نماز شب چه فلسفه‌ای داره؟ اصلا نماز چه فلسفه‌ای داره؟ اصلا دعا چه فلسفه؟ خیلی از اینا رو نگاه کنید توش هست. بلکه دین یه جوری بسته که همش ما باید وصل به خدا باشیم و اتصال به خدا و این انتقال به سمت عالم معنا و باطن توش هست. خب این دوتا رو قبلا بحث کردیم، این دو بحث رو داشتیم، یکی اون مقدمه اول، این مقدمه دوم. دو تعریف از سلوک داریم. امشب میخوام یه دو تعریف دیگر هم از سلوک به سرعت اشاره کنم، حالا هوای سلوک رو بفهمیم. یعنی چی این لفظ سلوک رو به کار میبرن، چیکار میخواد بکن. ببینید یک تعریف دیگر میشه این شکلی گفت، اساساً سلوک یک نوع بازگشت به صفای فطری است و تعامل بر اساس آن. میتونید اینجوری هم معنا کنید. ما یک فطرت خداوندی داریم، فطرت اساسش بر توحید و نابه. هر فرزندی که به دنیا میاد همه بر توحیدند، مگر اینکه پدر و مادر او رو یهودی یا نصرانی میکنن. اصلش توحید، این در روایات ما آمده است، رجوع کنید هست. اساسش اینجوریه. صفای فطری رو ما گاهی تو بچه ها تو همون اوائل میفهمیم، ولی بالا میاد یه جور دیگه میشه. بذار من یه نمونه بگم واضح بشه. بنده خدایی بود، من 2 سال با ایشون برخورد کردم، یکی سال قبل یکی هم سال بعد. یه جوانی بود، یه نوجوانی بود، رفته بود آهنگری. ما 2 سال نیاز به کار آهنگری داشتیم. سال اول ایشون اومد، سال دوم اومد. من سال اول که ایشون رو دیدم همون جوان با سلامت فطری و صفای فطری. سال بعد که اومد دیدم چقدر زمخت شده، یاد گرفته چجوری حرف بزنه که بتونه مثلا برخی از حالا سودهاست، برخی از منافع، برخی از مسائل دیگر رو رعایت کنه. یعنی قبلش اینجوری نبود، بعدش اینجوری شد. یعنی رنگ گرفت، رنگ باخت، اومد تو دنیا اینجوری شد. هست و همینجا من بگم، من بعضی رو میشناسم واقعا الان میاد تو بازار صفای فطریش از دست نمیده. من دیدم بعضی ها اصلا صفای فطریش از بین نمیره، بلکه نابتر میشه. چون میدونید بر اساس همان صفای فطری عمل کنید یک نوع جلا پیدا میکنه فطرت ما، بیشتر خودش رو شکوفام، حقیقت اصلیش خوب خودش نشون میده، بلکه تازه اون فعلیت اصلیش اومده. ما خیلی رو داریم که اون فطرت رو از دست میدند. ما تو این دنیا میایم، برخی از این امور زندگی یه بیانی است ظاهرا همران ابن اعین اگه اشتباه نکنم تو روایت آمده، به حضرت میفرماد، ظاهرا امام باقر علیه السلام میفرماد، تو همین اصول کافی آمده، میفرماد که میگه که ابن رسول الله، ای امام باقر، ما تا میایم نزد شما دنیا و اون چی که تو دنیاست رو فراموش میکنیم. تا میریم
تو بازار همین تعابیر رو کرد، تا میریم تو بازار، تا میریم توی نمیدونم خونه، چون همین روایت هر دو مضمون رو آورده، از دو تعبیر حالا رجوع کنیم، تا میریم تو بازار، تا میریم تو خونه. گاهی هم تو روایت همونجا اومده گاهی که بوی فرزند و خانه و زندگی رو استشمام میکنیم دوباره تغییر میکنیم، میایم پیش شما وضعمون دگرگون میشه، اصلا رغبتی به دنیا نیست، تا میریم تو خونه اینجوری. البته معناش این نیست که هر خونه اینجوری ها، معناش این نیست، میخواستم اون روایت رو بخونم. یعنی ما این حس رو داریم میتونیم از اون فطرت نابمون در بیایم. به چه شکل؟ به همین که میایم گاهی توی برخی از امور، برخی از این تعلقات، برخی از این دوستان که باهاش آدم رفت آمد میکنه اثر داره. اصلا گاهی لحن یک استاد اثر داره، لحن یک دوست اثر داره، لحن یک همراه اثر داره. اینو گفتم، بنده خدای میگفت ما داشتیم تو یک وسیله نقلیه با هم میرفتیم، چند نفر بودیم از دوستان، یکی یه تعبیر زشتی رو به کار برد، خیلی این طرف میگفت خیلی بدم اومد، خیلی بدم اومد. گفتم این چیه؟ گفته تو دلم گفتم و دیگه، ولی رفتم خونه با خانواده داشتم صحبت می‌کردم، دیدم عین همین تعبیر رو به کار می‌برد. با اینکه من خودم توی ماشین تو وسیله نقلیه داشتم میگفتم چرا این حرفو زده تو دلم، الان اومدم تو خونه دیدم ناخودآگاه از زبان من جاری میشه. اثر میگیریم، این هست. خب وقتی این گونه هست یعنی گاهی ما از فطرت اصلیمون در میاییم، حالا گاه به خاطر گناهه، گاهی به خاطر تعلق به دنیاست، گاهی به خاطر برخی از خردریزهای دنیوی که پیش میاد، بالاخره ما این از فطرت اصلی در میاد. سلوک کارش چیه؟ بازگشت به اون فطرت اصلی است، یعنی اون صفای فطری که داریم رو نگه داریم و عمقش بدیم، یعنی اون فطرت رو به همون نابیش نگه داریم و بلکه عمیق‌ترش کنیم. دیدید، نمیدونم شما حتما دیدید، برخی از سروران، من بنده دیدم، برخی از عالمان ربانی من دیدم صفای فطریش اصلا دست نخورد، اصلا مثل که اصلا اون هوای اصلیش دست نخورد و در عین حال داره زندگی میکنه، در بین مردم هم هست. خب این یه کاری کرده، اینجوری نیست که آدم بخواد کاری نکنه بعد این صفای فطری. بله ما داریم کسانی که صفای فطریشون انقدر قویه، هرچی بهش میدی برعکس اون صفای فطری او بر نمیتابه، ولی غالبا اینجوری نیست، از دست در میره. چیکار باید کرد؟ باید دست به کار شد. دست به کار چیه؟ سلوک. یعنی مواظبت کنیم مثلا این تعلق به دنیا نیاد، مواظبت کنیم این به اصطلاح خوشدلی که در ما هست نیاد. رسول الله یه بیانی داره که میگه در کودکان من چند چیز رو میبینم میپسندم. دیدید بعضی از این بچه ها با هم دعوا میکنن، بعد از دعوا یک دقیقه نگذشته اصلا همون دوست قبلی، اصلا مثل که هیچ کینه‌ای وجود نداره و هیچ دعوایی نشده. حتما دیدید تو بچه ها این صفای فطریشون اینجوری. ولی حالا میاد تو بالاتر، مادام یک کمی بزرگتر میشه، از بچگی در من چجوری هسته، گاهی زود میبینید تغییر وضعیت داده میشه، چه بغضی چه کینه‌ای اصلا نمیتونه جمع جورش کنه. اینجا ما میگیم ببینید اون صفای فطری رو نگه داشتن، این خصیصه‌هایی که رسول الله میگه من از کودکان میپسندم، این صفای فطری رو نگه داشتن خیلی مهم و این مواظبت میخواد، این محاسبه میخواد، این مثلا گاهی اشک و ناله میخواد، گاهی پشیمانی و توبه میخواد، گاهی به اصطلاح اقدام مناسب با اینکه اون فطرت رو بر همون فضاش نگه دارم میخواد. خب نجوای فطرت اومد، خوشدلی داره، این خوشدلی رو میخواد اعمال کنه، یه چیز دیگه تو ذهنش میاد که تو این کار نکن، یکی دستشو میگیری این کار نکن. اینجا باید یاد بگیری چجوری مقاومت کن. اصل سلوک رو میشه اینجوری گفت، بازگشت اون فطرت ناب اصلی ما و ارتقا دادن اون، عمق بخشیدن اون. اگر این رو به عنوان یک تعریف سلوک بدونیم سخن حقی گفت و اساسش اینه. یعنی حالا من یه اشاره‌ای میکنم بعدها یه وقتی شاید بتونم توضیح بیشتر بدم. فطرت اصلی ما همون روح خداوندی ماست. روح خداوندی ما خصلت‌های ناب در دل خودش داره. قبلا هم یه اشاره کردم، ظاهرا جلسه اول بود یا دوم.
خصلت‌های ناب در ذات این روح خداوندی خوابیده، اما نهفته است. گرایش وجود داره ولی نهفته است. این رو ما شکوفا کنیم. شکوفا کردنش عملا میبینید یک معامله قلبی داره، عملا یک کار باطنی داره، عملا یک کار سلوکی داره. و این رو میگیم یک تعریف سومی از سلوک. پس دو تعریف کرده بودیم، این تعریف سوم بازگشت به صفای فطری و تعامل بر اساس اون. و حالا در جای خودش باید بحثایی کرد که چگونه از فطرت میشه شروع کرد و با فطرت جلو رفت، با نردبان فطرت میشه جلو رفت. این شد تعریف سوم. تعریف چهارم میرم میکنم پایان عرایض من میشه تعاریف متعدد کرد. این تعاریف متعدد چه میکنه؟ حال و هوای سلوک رو برای ما مشخص میکنه و الا با هم معارض نیستن، قابل جمعند. اینا رو در جای خودش میتونه چیز. تعریف چهارم که خیلی دارای اهمیت از یک منظر دیگر، اون چیه؟ سیرورت وجودی کمالی انسانه. انسان اساساً یک موجود کاملی مثل ملائکه نیست، مثل ملائکه مقرب نیست که هرچه باید داشته باشن دارن. انسان باید خودشو بسازه و بسازه هم یک سیرورت وجودی داره. فقط این نیست که تو ذهن مثلا چیز رو باور کنم نیست، باید زیست کرد، زندگی کرد، بر حسب اون تعامل کرد، باهاش جلو رفت، باهاش خودشو بسازه و خودش بشود همون و همین جور بره جلو. این رو ما میگیم سیرورت وجودی کمالی. سیرورت وجودی کمالی خیلی از یک جهت اهمیت داره، چون زیست مؤمنانه موحدانه رو اگر کسی بتونه بفهمه چیه، یک نوع سیرورت وجودیه. ببینید من امروز یک نگرانی دارم، تا این نگرانی میاد من میتونم دو جور برخورد کنم. به شکل مادی تصمیماتی میگیرم، باش بر اساس او تعاملی میکنم. یه نگرانی دارم، تا این بیاد خب پس من این کار رو بکنم، چه کنم اینا. این نوع نگرانی رو با این برطرف میکنم. اما یه وقت همین نگرانی رو یک مؤمن موحد میخواد برطرف کنه، چجوری برطرف میکنه؟ همه رو با خدا میبنده و همه رو در فضای بندگیش میبنده، به هیچ چیز افزون توش نمیاره، هیچ خلیطی رو نمیاره، هیچ شایبه دیگری توش قرار نمیده، داره باش زیست میکنه. تو نگرانی ها همینجور، تو شادی ها همینجور، تو به اصطلاح حرکت های اجتماعی همینجور، تو برخورد خانوادگی همینجور، تو هر جا میره باید باش. ما این میگیم زیست مؤمنانه موحدانه. ما گاهی زیست مؤمنانه داریم ولی موحدانه به این معنا نیست. نه یعنی خدا رو قبول نداره، نه یعنی نماز نمیکنه، نه یعنی اهل قبله نیست. هستن، ما خیلی ها رو داریم واقعا اهل قبله است، اهل نمازه، واقعا هم حتی گهگاهی از نماز خوشش هم میاد، یعنی لذت هم میبره، ولی همه زندگیشو با خدا نمیبنده، همه زندگیشو با بندگی نمیبنده. در اینی که مؤمنه، ما الان مؤمنان داریم و دین اینو میپذیره، این بد نیست. همینقدر که ایمان آورده کم نیست، همین که خدا را پذیرفته، دستورات شریعت رو اجرا میکنه کم نیست، خیلی عالیه. بله دین گفته شما ادامه بدی، یه دفعه سر از این زیست موحدانه هم در میاری، ولی یک نوع زیست مؤمنانه است، برای خودش هم ارزشمنده. به من بگید این بزرگترین برده تو این دنیا اگر کسی بتونه به این مقام هم برسه. اما زیست مؤمنانه موحدانه یک شکل دیگری است، یعنی هر لحظهش رو با خدا میبنده و در تعامل با خدا به نحو بندگی میبنده. و این زیست مؤمنانه چی کار میکنه؟ دم به دم او رو کامل میکنه. در مورد حضرت ابراهیم شنیدید؟ حضرت ابراهیم در روایات هم اومده، در قرآن علامه طباطبایی تلاش میکنه همین معنایی که تو روایات هست رو هم بفهم. تو روایت اومده حضرت ابراهیم اول عبد بود، بعد نبی شد، بعد رسول شد، بعد خلیل شد، بعد امام شد. یعنی اول بنده است،
ادامه میده سر از نبوت، ادامه میده سر از بالاتر از نبوت رسالت، ادامه میده بالاتر از رسالت خلت خلیل، ادامه میده میشه امامت. این یک زیست موحدانه نهایی اصلی است که معمولا مال انبیاست، مال امامان، مال حجج الهی است، مال خصیصین ویژه است. به تعبیر قرآن کریم اونهایی که اشتباه شدن برگزیدن. بسیار خب این چیه؟ یک زیست مؤمنانه موحدانه ویژه است که تا سر از اینجا در آورده. خب عبد بود، عبد او رو به نبوت کشوند، نبی بود به رسالت، رسالت بود بعد شد خلت. حالا خلت رو هر چه میفهمید در جای خودش باید توضیح داد. خلت حداقلش اینه که دوست شفیق خدا، حداقل ترجمه لفظی شده دارم میگم، دوست بسیار نزدیک خدا. و بعد هم شد امام، انی جاعلک للناس امام. این یک زیست مؤمنانه موحدانه است. ادامه داده میشه به اینجا میرسه. در مورد بسیاری از افراد شما میتونید این رو پی بگیرید. اون جوانی که رسول الله، حالا من نرم در انبیا، اون جوانی که میگه یا رسول الله من به حقیقت رسیدم، رسول الله میخواد او رو به حرف بیاره. خب به حقیقت رسیدم ادعای سنگینی پیش رسول الله و رسول الله میدونه ایشون چی داره، میخواد مردم بفهمن، اونایی که اصحاب یاران هستن بفهمن. میگه هر کس میگه ادعای میکنه باید دلیل بیاره. تو دلیلت چیه؟ میگه دلیلم اینه که، حالا شروع میکنه توضیح میده، یا رسول الله من به اصطلاح شبها رو به قیام گذروندم، روزها رو به صیام گذروندم، شب زنده‌داری بود، روز به اصطلاح روزه‌داری گذشت، دنیا رو از دل بدر کردم، چه کردم رسیدم به اینجا که زوزه جهنمیان میشنوم و بهشتیان رو میبینم بر ارائک نشین. رسول الله میگه همینجور، همین ادامه بده، اثبت فالزم، بر همین باش، استوار باش. و ادامه میده و بعدم به شهادت هم برسه. خب این مراحل زیست مؤمنانه است و میبینید داره ارتقا پیدا میکنه، به یک شکل خاص در میاد. نمیدونم در باب یاران رسول الله شنیدید، یک دسته یاران ویژه‌ای داشت که امیرالمؤمنین سردسته اون یاران امیرالمؤمنین بودن. در ذیل یکی از این آیات که صحبت طیبات از دنیا رو حرام ندونید نگاه کنید، اونجا روایاتش آمده. یه دسته بودن دغدغه‌های سلوکی داشتن، رفتار مؤمنانه موحدانه ویژه‌ای داشتن. رسول الله برای خودش یاران فراوانی داشت، یارانی که پا به رکاب هم بودن، متقی هم بودن، ولی یه دغدغه سلوکی داشتن، دغدغه حرکت به سمت خدا داشت که برخی هاشون گفتن خب پس ما شب نمیخوابیم، برخی ها چه که رسول الله گفت دین من این گونه است، بر اساس این دین عمل کنید. چی میخوام بگم؟ میخوام بگم در دور رسول الله شما میتونید مؤمنانی رو پیدا کنید ولی کنارش مؤمنان موحدی هم میتونید پیدا کنید که برای خودشون یک زیست مؤمنانه دارن. زیست مؤمنانه هم یک روز و دو روز نیست، ادامه که داده میشه سر از اون حقایق در میاره، دغدغه های پیدا میکنن، بعد خودشون هم میبینن وضعیت تغییر کرده است. یعنی هر گونه حرفی نمیتونه بزن، هر گونه فکری نمیتونه، نه یعنی نمیتونه بکنه، میتونه بکنه، خودش میبینه خلاف ادب پیشگاه خدا من چنین کنم، خلاف ادب که من با خدا اینجوری برخورد کنم. حتی نوع نگاهشون به گناه تغییر میکنه، یعنی گناه نباید کرد، منطق پشت صحنه گناه چی میشه، سبکی که نگاه میکنه یه سبک دیگری است. چیه؟ اون زیست مؤمنانه اینها رو در همه جا به شکل خاصی میاره. و جالبه این دسته از افراد حتی اقدام اجتماعی هم میکنن سبک دیگری است و یه لطف دیگری هم داره. حالا ما باید بحث‌های بعدیمون که سلوک اجتماعیه ان شاءالله میرسیم ببینید حرکتشون، منطقشون، نوع رفتارشون، نوع زندگیشون تغییر. ما اینو میگیم
زیست مؤمنانه. خب این زیست مؤمنانه اساساً چیه؟ یک سیرورت وجودی است، یعنی دم به دم داره خودش رو در توحید غرق میکنه، تو بندگی همیشه داره سیر میکنه، به عمق میرسه، همیشه تو اون فضا هست و داره راه میره و به تعبیر دیگر به حقیقت اصلی خود میرسد. به حقیقت اصلی خود که بندگی است اینها میرسن معمولا. اون اصل برای خیلی ها پیدا نیست، اون اصل باید خیلی آدم راه طی کنه، اما راه مؤمنانه با دغدغه سلوکی خیلی فرق داره. من همینجا تو پرانتز یک نکته رو میخوام بگم. بعضی از جوانها این منطق رو فهمیدن، از همون جوانی این دغدغه رو داشتن، خیلی راهشون تغییر میکنه، سبک عملشون تغییر. نمیگم با این تعشقاتی که خیلی هامون داریم بتونیم خوب عمل کنیم، ولی نه، سبک کارشو تغییر. یعنی ما به لحاظ ایمانی کدوم رتبه ایمانی رو میخوای بهش توجه کنی و خیز برداری؟ یکی از این بندگان خدا میگه خب الحمدلله ما که اهل نمازیم، اهل قبله ایم، مثلا احساس میاد رستیم، تمام شد. خب خیر، خیلی عالی، خیلی خوب. اصلا یه جوری صحبت میکرد که خب ما دیگه هیچ کم و کسری نداریم، که معمولا این نوع نگاه رو موحدان به مراحل عالی رسیدم ندارن، ولی خب گاهی آدم پیدا میشه، اشکالی هم نداره. اگر این منطقش این باشه، معناش این باشه خب الحمدلله جانب خدا رعایت کردیم، خف نکردیم، گناه نکردیم، خب الحمدلله این خوب. ولی اگر واقعا بخواد بگه من کمال نهایی که فهمیدم این است و به این ختم میکنم، این دچار خطا شده در این تعبیر و در این اندیشه. اندیشه اصلی چیه؟ ما یه اوجی داریم که باید برای اون اوج آدم حرکت کنه، نیستیم بگیم خب الحمدلله، خب ما الحمدلله رسته ایم. خب رسته ایم اگر اینه، پس چرا در روایات ما آمده بسیاری از اونهایی که میرن به بهشت حسرتی دارن که هیچ حسرتی به پاش نمیرسه؟ حسرت چیه؟ چرا من در دنیا ذاکر حق نبودم، ذکر الهی رو زیاد ندارم. ذکر لزوما ذکر لفظی نیست، ذکر حضرت حق همیشه بیاد حق نبودم. چرا نبودم؟ چیه که میره بهشت هم احساس کسر و کمبود میکنه؟ چیه؟ همینه، یعنی همین معناست، یعنی اون اوجی که برای هممون گذاشتن و باید بهش برسیم. لذا میشه سلوک رو اینجوری هم معنا کرد، اون سیرورت وجودی انسان هست در مسیر کمال نهایی بندگی که میخواد بهش برسه، و اون کمال نهایی بندگی هم به صورت یک زیست مؤمنانه موحدانه دارن. نه یعنی حالا 2 کلمه و 3 کلمه و 2 کار و 3 کار نیست، تمام منطقش رو، تمام نیتهاش رو، تمام اعمالش رو باید رنگ بزنه و این رو میگن سلوک. اگه این رو هم بگید درسته، ولی دقت کنید، سلوک برای خودش مراحلی داره، بندگی مراحلی داره، اون پاورجا، ولی اصل اون منطق رو تا آدم یاد میگیره توش میره. حالا بذارید بعضی از این خاطرات به آقایون و عرفا رو بگم، یه بعضی از وقایع براتون واضح بشه اینا چی جوریه. میگه من تا به حال میدونستم چون این منطقی هست، مثلا میدونستم حضرت حق مبدأ هستی است، میدونستم اینا، تا حضرت حق را دیدم نوع رفتارم تغییر کرد. تا حضرت حق را دیدم، تا به حال هرچه شنیدم را و هر آنچه دانستم را میبینم باید تغییر داد. حتی نمازی که میخوندم باید تغییر کن. و بعد ادامه میده، میگه من حالا که ادامه دادم باز به جایی میرسم که پیشتر میگفتم این اصله، الان تازه فهمیدم نه، خیلی راه مونده. میره جلوتر، میخوام بگم اون عمقی که پیدا میکنن در توحید تو کجا میبره اینا. بعدها که به جایی میرسه میگه همه گذشته‌ای که داشتم همه با نقص همراه بود، همه استغفار دارم، حتی نماز و روزه هم استغفار داره. چرا؟ نه که نماز و روزه استغفار داشته بمونه، خوندن که باید میکردیم الحمدلله. استغفار داره که من چرا اون موقع رعایت جانب حق را نکردم، رعایت جانب حق را. خب این رو ما میگیم به عنوان زیست مؤمنانه موحدانه که این سیرورت وجودی دم بدم میرم بالا به عمق. که یادتون باشه اینجا اگر بخواد کسی خوب توضیح بده، من 2 تعبیر رو به کار میبرم، ولی دیگه بعدها باید
جنت صفات و جنت ذات. نهایتا انسان باید به اون جنت ذات برسه، یعنی همین زیست مؤمنانه رو که ادامه میده، این سیرورت وجودی باید به کجا برسه؟ باید برسه به حق، به خدا. خدا رو چگونه میابه؟ به اسماء و صفاتش میشه جنات صفات، به ذاتش میشه جنت ذات. اما ذات منظور این نیست که یعنی به کنه ذات میرسه، نه، تازه میفهمه خیلی خبرهای دیگر هست، انشاءالله در جای خودش باید بهش پرداخت. خواستم چی بگم؟ خواستم بگم این کمالی که میگیم، کمال اون چیه؟ جنت صفات و ذاته، که وقتی کسی اونجا میرسه میگه این بهشت در برابر اون بهشت اصلی صفات و ذات اصلا حساب نمیاد. مرحوم آقای انصاری همدانی رو یکی از اهل دل در خواب دید ایشون بعد از ارتحال در یک باغ بهشت وسیعی با چه خصوصیاتی حالا توضیح میدم، نعمتهای بهشتی فراوان. بعد میگه آقای انصاری توی این باغ هست، توی این جنت هست، اما غرق خداست، اصلا مثل اینکه این باغ براش معنا نداره. بعد این رو که گفتن، یکی گفت که خب ایشون تو دنیا هم بود، هر نعمتی رو میدادی او غرق خدا بود، غرق به این در اینا چیه؟ یعنی در برابر خدا این هیچ حساب میشه. اون توضیحی که آیون میدن اولیاء الهی مع الله بالذات و مع الجنه بالعرض، یعنی بهشت هستن، بهترین بهشت‌ها هم بهشون میدن. تو همین سوره واقعه نگاه کنید، مقربین بهشت سوریش هم از همه بهشت‌ها بهتره. همه بهشت‌هایی که دیگر انسان‌های مؤمن دارن اونها هم خوبن، برای خودشون بهشتی دارن. اصحاب یمین هم برای خودش بهشتی داره، ولی اصحاب یمین کجا بهشتش؟ با مقربین تو سوره واقعه نگاه کنید، همین بهشت سوریشون چقدر عجیبه، همین بهشتی که ما میشناسیم، درست؟ همین باغ و راغ و این خب هست. اولیاء الهی تو بهشت هستن، همین سوره مقربین داره، اما مع الله به ذاتن، مع الجنه بالعرض، یعنی اصلش با خدا. همچنان که تو دنیا هم بودن با خدا بودن، ولی این تعبیر رو میکنن اهل اصحاب یمین و اهل جنت مع الجنه بالذات و مع الله بالعرض، یعنی با بهشت اصلش با بهشتن لذت میبرن و با خدا هم هستن بالعرض، به حسب کاری که در این دنیا کرد. خب ما اون نگاهی که داریم میگیم جنت ذات، اون نهایت کمال اونجاست و در همین دنیا حاصل میشه و بعد از اون هم تا ابد سر این سفره میشینن که بعضی ها میگن نکنه دیر بشه من نتونم این رو برای خود استحصال کنم و در بعد این جنت ذات و جنت صفات نکنه در بهشتم نصیبم نشه، نکنه من الان آماده نکنه هیچ کاری نکنم. ولی یک بیان رو میگم و اینم به عنوان پایان عرایض ما باشه. صدر یک خوشحالی به ما داده، یه مژده داده، مولا صدرای شیرازی. اون خوشحالی برای ما تقریبا یه کمی ما رو آروم میکنه. ایشون میگه که این فیلسوفانی که در توحید کار میکنن، تو توحید غرق میشن و مباحث توحید رو حل میکنن، خب اینا به شکل فکریه، ذهنیه، اما اینکه بیاره تو دل تبدیل بشه به شهود هنوز نشد، درسته؟ خب ایشون میگه این فیلسوفانی که اگر واقعا اینو قبول کردن و باور قلبی بهش داره ولی هنوز شهود نکرده، یک منهی پیدا میکنه که از این نشأه به در بره خدا بالاخره بهش میده. راسته، این راسته. چیه اصل قضیهش؟ یعنی ما یک رگ توحیدی باید داشته باشیم تا به ما بدن، ولو این دنیا نشد، دنیا از این نشأه در رفتیم به مراحل برزخ و قیامت رسیدیم، اگر دنبالیم یه رگ توحیدی میخواد. رگ توحیدی نیاد نمیشه. حالا از دوستاد علامه ذوالفنون حسن زاده آملی، ایشون یک داستانی رو از روایتی میگفت، من روایت ندیدم، ازشون شنیدم، دارم عرض میکنم. گفت یه بنده خدایی بود مؤمن بود ولی گناه هم کرده بود و بالاخره بردن جهنم.
در روایت اومده ایشون رو بردن جهنم که بردن، ایشون دید که اینا همه کافر و مشرک و این مؤمن و ولی در این حال اینجا با گناهانی کرده. خب بله گناه کردی باید بری جهنم. گفت خدایا این که جهنم بدتریه، حالا من درسته حتی عذاب میخوای بده ولی این کافر و مشرک چی همراهشون که منو بس لااقل از این جهنم نجات بده. این بحثای تکامل برزخی و اینا که گفته میشه به این مرتبط به این روایت. ایشون رو در روایت هست که از جهنم در میارن تو بهشت، ولی تو پیشونیش علامتی است که از جهنم اومد. بعد یه مدت که تو بهشت بود هر کی میرسید بهش میگفت این از همون جهنم اومده. گفت خدایا حالا ما اینقدر بد کردیم درست، ولی الان اومدیم این که بهشت ما یه جهنم دیگه شد. همه میگه این جهنمیه اومده این بد کرده. چه در روایت اومده که این به اصطلاح علامت رو ازش میگیرن دیگه بهشتی‌ها هیچ متوجه نمیشن. خب تمام شد دیگه، الحمدلله تمام شد. گفت نه تازه شروع شد. تازه که اینها تمام شد این شخص گفت خدایا حالا درست اینها نمیدونن ولی تو که میدونی من چه کردم. یا حسرت علی ما فرطت فی جنب الله، این جهنم رو من چه کار کنم؟ این جهنم رو چه کار کنم؟ که خدا در روایت داره که از یادش میبره که گناه کرده که شرمنده پیش خدا نشه. از دو استاد میفرمود این اگه رگ توحیدی نداشت به اینجا نمیرسید که یا حسرت علی ما فرطت فی جنب الله بگی. این رگ توحیدی رو داشت. راسته رگ توحیدی باشه خودشو میاره بالا و در عوالم، یعنی ما یه زمینه رو ایجاد کردیم، یک اعتقاد پاک توحیدی ناب داریم، میل داریم، ایمانش داریم، دست به کار میشیم. حتی نشد این امید داریم که اون صدرا اون توضیحی که داده بالاخره دست ما رو بگیرن ما رو اونجا نجات بدن. یعنی اگر اینجا نشد، البته یادتون باشه هر کس اینجا انجام بده طبیعتاً سفره پهن‌تری خواهد داشت. این معنا واضحه، سفره پهن‌تری خواهد داشت. امیدواریم خداوند سبحان این توفیق به ما بده این رگ توحیدی در ما ایجاد بشه. پس با این بحث ما 4 تعریف از سلوک کردیم. این 4 تعریف همدیگر رو کمک میکنن. بحث قلب جدیه، معامله قلبی رو باید توجه کرد. به سمت باطن رفتن جدیه، قطع تعلقات و تعشقات جدیه، مسئله صفای فطری جدیه و بازگشت به صفای فطری جدیه، مسئله سیرورت وجودی به سمت کمال نهایی یعنی همون جنت ذات جنت صفات هم جدی. این 4 تا رو میبینید 4 تعریفی کردم تقریبا حال و هوای سلوک رو ما نشون میده. اون سلوک دینی که گفته میشه با این شکله، یعنی دسته ای از مؤمنان برتر با یک رگ توحیدی قوی تر که او باید امتداد پیدا کنه و آدم در زندگیش بیاره و تعشقات رو کم کنه و فطرت پاکش رو نگه داره و اون توضیحاتی که حالا گفتیم تک تک اینها رو که انجام بده مسئله سلوک حل میشه. خب ما تا اینجا 4 تعریف تونستیم سلوک رو بگیم. ما راه تقرب به خدا و لقاء خدا چیه؟ سلوک. همین که الان عرض کردم. چطور راه تقرب؟ واضحه دیگه. این شکلی که شما میگید این باعث میشه آهسته آهسته ما بالا بریم به حضرت حق برسیم. این میشه لقاء. آره دیگه، ملاقات و تقرب. بله این تقربه. بهترین تفسیر تقرب در جای خودش حالا میگیم همین خواهد. خب تا اینجا رو گفتیم. میمونه بحث بعدی که ما دیگه وقت نداریم، میمونه برای جلسه بعد. اون چیه؟ این که خب این بحث از سلوک رو کردید و این سبک از بحث سلوک دینی رو که مطرح میکنه چه ربطی به اخلاق پیدا میکنه که انشالله در جلسه بعد ما هر بار وعده میکنیم فرصت نمیکنیم، یعنی هنوز بحث‌های قبلی تمام نشد، انشالله میرسیم عرض میکنیم فرقش با عملا چطور میشه که میتونه اخلاق هم حساب بشه یا چه ربطی با اخلاق پیدا میکنه. انشالله عرض خواهیم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.